وقتی که حکیم ابن حزام رضی الله عنه، این صحابه هم در سن 60 سالگی اسلام قبول کرده بود. اکثر صحابه ها در ایام یعنی بزرگسالیشان اسلام قبول کردند. بنابراین حضرت امام بخاری در صحیح بخاری گفتند که وقد تعلم اصحاب النبی صلی الله علیه وسلم علی کبر سنهم، در حقیقت صحابگان پیامبر صلی الله علیه وسلم در بزرگسالیشان علم آموختند، چون که پیامبر صلی الله علیه وسلم آخر 40 ساله بودند وقتی که اسلام آمد. صحابه ها مثلا عمک هاشون، ببینید عباس عمکشون است، از پدرشون بزرگ، یعنی یک آدمی که از پدرتون بزرگ است و عمرش بزرگ است. پیامبر صلی الله علیه وسلم 40 ساله باشه، اونا هیچ نباشد 60 ساله بودن. و امام بخاری جملتاً گفتن که صحابگان پیامبر صلی الله علیه وسلم در بزرگسالیشان علم گرفتن. حکیم ابن حزام هم در سن 60 سالگیش اسلام قبول کرده بود، 60 سال علم آموخت، 120 ساله شده بودش، مثل حسان ابن ثابت شاعری جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم. میگوید که باری به پیامبر صلی الله علیه وسلم گفتم ارأیت امورا كنت اتحنث بها فی الجاهلیه هل لی فیها من شیء، یا رسول الله و من خبر دهید اون عملهایی که در زمان جاهلیت میکردم، یعنی عبادت ها. حکیم ابن حزام در زمان جاهلیت هم الله تعالی را عبادت میکرد است، حالی اسلام نیست، ولی طبیعتی آدمی فطرتاً آدم وقتی که تنها میموند یا بسرش خرسنده می آید یا بسرش مصیبت می آید، به اختیار توجه به سوی آسمان می کند، سخن می کند. اون معلم های زمان شوروی در مکتب می گفتن که اگرچه ما به خدا باور نداریم، خدا نیست میگوییم، لیکن حالت های میشد که ای خدا گفته مناجات میکنیم. میگفتن این فطرتی آدمی همین که آدم بنده است، بنده یعنی او خدا نیست، او اله نیست، او پروردگار و آفریدگار نیست، او بنده است، او آفریده شده است. بنابراین میداند که او آفریدگار دارد، خودش که آفریده شده است او سازنده دارد. بنابراین طبیعتاً فطرتاً حالا تمام دنیا تقریباً به یک، اگرچه خدای باطل هست، مسلمان ها به خدای حق و یهود و نصرانی ها هم اصلا به الله شرک هم دارن، ولی اصلا خیلی که الله تعالی گفت که آنها یهودی ها گفتن که عزیر ابن الله، عزیر پسر الله. ببینید کلمه الله این فقط از آن مسلمان ها نه. و قالت النصارى المسیح ابن الله، مسیح پسر الله هست میگفتن نصرانی ها. اینا هر دو اینا به الله ایمان دارند ولی در نوبت خود به الله تعالی شریک میبیارن. یهودا، نصارا یا دیگر پیروهای دیگر پیغمبرها یا مشرک‌ها هم به یک خدای باطل اگرچه خودشونو بنده حس کرده زیر او یعنی که پرستش میکنن. این بی خدایی، این کمونیستی، متریالیستی که مدت دنیا را فرا گرفته بود، اینا از بین رفت. بله شاید هستند ولی که طبیعتاً فطرت الله التي فطر الناس عليها، فطرت آدمیزاد و مخلوق بودن خود، بنده بودن خود را حس میکنه و توجه به سوی الله تعالی دارد. من در زمان جاهلیت بعضی عبادت های را میکردم. حضرت حکیم میگه هل لی فیها من شیء، یگان چیزی هست به من از اون عملها، یعنی حالی مسلمان نبودم، کلمه گردانیده نبودم، دین اسلام نبود. بعد پیامبر صلی الله علیه و سلم که اسلمت علی ما اسلفت من خیر، تو اسلام آوردی همراهی اون کارهایی که پیشتر کرده بودی، کارهای نیکی که کرده بودی اونها که قطعی اسلام آوردی. یعنی اجر و ثوابی که در زمان کفرش کرده بود اونها همه نوشته میشد.